سلام به همه شنونده های عزیز. شما داری به قسمت جدیدی از پادکست فراز اسکیلز گوش میدید، جایی که تلاش میکنیم با هم مسیر رشد، یادگیری و موفقیت رو قدم به قدم پیش ببریم. این پادکست از طرف شرکت آموزشی پژوهشی فرازاندیشان حکیم تهیه و تولید شده، جایی که باور داریم هر شکست فقط یک سکوی پرتاب برای موفقیت‌های بزرگ داره. بریم سر اصل مطلب. امروز قرار درباره موضوعی حرف بزنیم که هممون بارها و بارها تجربهش کردیم: شکست. اما نکته اینجاست که شکست پایان راه نیست. شکست یعنی تجربه، یعنی یاد گرفتن و فرصتی تازه برای بلند شدن. فرق آدم‌های موفق با بقیه دقیقاً همینجاست، اینکه بلدن بعد از هر شکست دوباره قوی‌تر از قبل ادامه بدن. پس تو این اپیزود با هم یاد میگیریم وقتی زمین خوردیم چطور دوباره بایستیم، چطوری انرژیمون رو برگردونیم و حتی از همون زمین خوردن به نفع خودمون استفاده. قبل از اینکه بریم سراغ اصل موضوع، بذار یه چیزی رو روشن کنیم. اصلاً شکست یعنی چی؟ آدما خیلی وقتا وقتی اسم شکست میاد همه یک تصور تاریک میسازن توی ذهنشون، انگار که یعنی دیگه تموم شد، یعنی باختی، یعنی هیچ راهی نداری. اما واقعیتش این نیست. شکست در اصل همون لحظه‌ای که مسیر و هدفی که می‌خواستی بهش برسی اونجوری که انتظار داشتی پیش نرفته. مثلا می‌خواستی توی یک امتحان بهترین نمره رو بگیری، نشد. می‌خواستی یه کاری رو راه بندازی و همه چی عالی پیش بره، اما به مشکل خوردی. می‌خواستی یک رابطه رو حفظ کنی ولی اونطور که فکر می‌کردی نشد. اینها همه میشه. ولی نکته مهم اینجاست، شکست یک برچسب برای آدم نیست، یک اتفاقه. پس اینکه یک بار یه چیزی درست پیش نرفته معنیش این نیست که تو آدم بدی هستی یا هیچ وقت نمیتونی موفق بشی. شکست بیشتر شبیه یک پیام از زندگی که میگه آهای، این راهی که رفتی اون نتیجه‌ای که میخواستی نداد. حالا یک بار دیگه امتحانش کن یا مسیرتو عوض کن. پس خبر خوب، اگه بخوام جمع‌بندی کنم، شکست نه پایان راه، نه نشونه بی‌عرضگی. شکست فقط یک جور تجربه است، یک جور سیگنال برای اینکه بفهمی باید قوی‌تر، باهوش‌تر و شاید از یک زاویه دیگه ادامه بدی. شکست تعاریف و انواع مختلف داره. میخوام راجع به شکست شخصی صحبت کنم. وقتی با خودت عهد میبندی ولی عمل نمی کنی، مثلا قول ورزش، رژیم یا تموم کردن یک کار کوچیک، این بیشتر از این که تقصیر دنیا باشه تقصیر تصمیم ها و عادت هامونه. شکست تحصیلی یا شغلی، امتحان یا پروژه‌ای که خراب میشه یا کاری که توش اون نتیجه‌ای که می‌خواستی رو نمیگیری. این مدل معمولاً برای بقیه هم اتفاق میفته و همون باعث میشه براش حساس‌تر باشیم. شکست مالی، وقتی سرمایه گذاری یا کسب و کارت به سود نمیرسه و ضرر میکنی. این یکی ضربه میزنه به جیب و اعتماد به نفست و میتونه استرس زیادی بیاره. شکست عاطفی، ارتباطی که شکست میخوره. دوستی، خانوادگی یا عاشقانه، انرژی و زمان گذاشتی اما رابطه اون طوری که میخواستی پیش نرفت و دردش عمیقه. شکست اجتماعی یا اعتباری، وقتی توی جمع یا جامعه جایگاهی که دنبالش بودی رو به دست نمیاری، مثلا توی مسابقه قبول نمیشی یا اعتبارت زیر سوال میره. این نوع شکست روی تصویر دیگران از تو اثر میذاره. شکست سیستمی، ریشه
توی شرایط بیرونی داره، مثل بحران اقتصادی، بیماری یا تصمیمات مدیریتی اشتباه. اینجا تقصیر کامل به گردن فرد نیست، عوامل محیطی بازی رو عوض کرده. شکست آزمایشی: گاهی عمدن امتحان میکنی و شکست میخوری تا یاد بگیری، یعنی شکست مفید. این مدل برای نوآوری و رشد لازمه و میشه اسمشو گذاشت داده یادگیری. خب حالا فرض کن شکست خوردی. اولین کار چیه؟ قبول کردن. ببین تا وقتی داری انکار میکنی داری انرژی حروم میکنی. خیلی از ما سریع میگیم تقصیر فلانی بود، شانس نداشتم، دنیا با من بد تا کرد. نه، بیا خیلی شجاعانه بگیم آره این بار نشد، من شکست خوردم. این جمله شاید اول تلخ باشه ولی بزرگترین مقدمه برای حرکت رو به جلوه. احساساتت رو مدیریت کن. بعد از شکست طبیعی ترین چیز دنیا اینه که حال آدم خراب بشه. ممکنه بخوای گریه کنی، بخوای خودتو قایم کنی یا حتی قید همه چیز رو بزنی. ولی اشکال نداره چون تو آدمی، ربات نیستی. ولی فرق آدمایی که دوباره بلند میشن با بقیه اینه که توی همون حال و هوای منفی گیر نمی کنن. یاد بگیر به خودت زمان بدی. 24 ساعت، 48 ساعت، نهایتاً 3 روز. هر کاری میخوای بکن ولی بعدش دیگه باید بگی بسه، حالا وقت بلند شدنه. شکست رو تحلیل کن، البته بدون سرزنش. حالا وقتشه که با ذهنی آروم بشینی و از خودت بپرسی چی شد که اینجوری شد. مهمترین نکته اینه که خودخوری نکنی. به جای اینکه بگی من بدبختم، من بی‌عرضم، بگو خب اینجا اشتباه کردم، این بخشش دست من نبود، این قسمت رو میتونستم بهتر انجام بدم. یعنی فکت ها رو از احساسات جدا کن. هر شکست یه درس داره، اما شرطش اینه که اون درس رو به زبون ساده و قابل اجرا در بیاری. مثلا به جای اینکه بگی باید بیشتر تلاش کنم، بگو باید هر روز 1 ساعت بیشتر وقت بذارم روی یادگیری. یا قبل از خرج کردن سرمایه باید تست کوچیک انجام بدم. درس باید عملی باشه، نه فلسفی. خیلی ها بعد از شکست یک دفعه میخوان برن سراغ یک هدف بزرگتر. نتیجه چی میشه؟ دوباره زمین خوردنه. راز بلند شدن بعد از شکست اینه که از قدم‌های کوچیک شروع کنی. کسی که توی رژیم شکست خورده نباید بگه از فردا هیچ چیز چرب نمیخورم. بهتره بگه این هفته فقط نوشابه رو هضم میکنم. این قدم‌های کوچیک اعتماد به نفس رو برمیگردونه. از موفقیت‌های کوچیک انرژی بگیر. یه دفتر بردار، 3 تا از موفقیت‌های اخیر رو بنویس، حتی اگه خیلی کوچیک بودن. همه چیزهای ساده نشون میده که تو تواناییشو داری. این کار باعث میشه ذهنت بفهمه شکست همه چیز نیست و تو هنوز کلی چیز خوب داری. کمک بگیر و بازخورد بخواه. یعنی چی؟ خیلی وقتا ما از زاویه خودمون نگاه میکنیم و نمیفهمیم مشکل دقیقاً کجا بوده. برای همین با یه دوست، یه مربی یا کسی که تجربه بیشتری داره مشورت کن. شاید اونا چیزایی ببینن که تو هیچ وقت بهش توجه نکردی. انعطاف پذیر باش. یادت باشه شکست یعنی این مسیر جواب نداد، نه اینکه کل ماجرا بیفایده بوده. خیلی وقتا باید روش رو عوض کنی، نه هدف رو. مثل GPS که وقتی توی یک مسیر بسته میری سریع مسیر جدید رو پیشنهاد میده. تو هم باید همینجوری فکر کنی. برای ادامه دادن جشن بگیر. یه عادت خوب اینه که حتی برای پیشرفت‌های کوچیک جشن بگیری. این جشن لازم نیست بزرگ باشه، میتونه یک قهوه مورد علاقه باشه
یا یک پیاده روی کوتاه. اینجوری به مغزت یاد میدی که ادامه دادن ارزشمنده. ببین، شکست یک بخش طبیعی از زندگیه. هیچ آدم موفقی رو پیدا نمی‌کنی که شکست نخورده باشه. فرقشون فقط تو اینه که بعد از هر شکست چه رفتاری داشتن. در نتیجه این نکات رو فراموش نکن. شکست رو بپذیر. احساساتت رو تحلیل و مدیریت کن. درس بگیر. از قدم‌های کوچیک دوباره شروع کن. مشورت بگیر و ادامه بده. یادت باشه شکست واقعی وقتیه که دست از تلاش برداری. تا وقتی ادامه میدی هنوز بازی تموم نشده. خب رسیدیم به آخر این اپیزود، ولی یادتون باشه پایان شکست تموم ماجرا نیست. هر شکست یک شروع جدیده، یک فرصت برای یاد گرفتن، رشد کردن و قوی تر شدن. پس وقتی زمین خوردید خودتون رو نکشید پایین، بلند شید، یک نفس عمیق بکشید و دوباره حرکت کنید. یادتون باشه شکست فقط یک درس و یک سکوی پرتابه، نه خط پایان. پس همین امروز یک قدم کوچیک برای بلند شدن بردارین، حتی اگر خیلی کوچیک باشه. همین قدم کوچیک میتونه شروع یک مسیر بزرگ باشه. اگه از این اپیزود خوشتون اومد لایک کنید، با دوستانتون به اشتراک بذارین و اگر میخواید اپیزودهای بعدی رو از دست ندید حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا اپیزودهای بعدی شکست‌ها رو در آغوش بگیرید، ازشون درس بگیرید و با انرژی بیشتر جلو برید.